خدای عزوجل به پیغمبر محبوبش میگه که شما به دنبال ایمان و هدایت این گردنکشان نباش، سرکشان قریش نباش، اونا ایمان نمی آورند. هرچی سوال میکنن، چون این سوال را وقتی که نضر ابن حارث کرد توقع این بود بعد از جواب ایمان می آورد، بقیه قریش ایمان می آوردند. الله می فرماید با همین فقیر فقرا صبر کن، تحمل کن. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم، نفست را تحمل بده، صبر کن با آنانی که یدعون ربهم بالغداة والعشی، ربشان را صبح و شام میخوانند. یریدون وجهه، منظور اینه که مخلصند. آنها چرا صبح و شام؟ آنها اراده رضای الله را دارند. ولا تعد عیناک عنهم، چشمانت را از اونها برنگردان، یعنی همواره اونها را زیر نظر